چند سال این آیینا ما پایگذاری میخواهیم ادامه بدیم. اگر سیاسی بشه ادامه پیدا نمی‌کنه. عزیزان بگذارید هنوز آتش را چیز سر نارسان فریاد است. ولش کن. نوروز خجسته آینده ایران. بین این راه دیک و بدنیم ما مختاریم که یکی رو برگزینیم. میتونیم بدی رو برگزینیم و میتونیم نیکی رو، اما باید بتونیم که در این راه به جمشید بر گوهر افشاندن، من آن روز را روز نو خواندن. سر سال نو هرمز فرودین، سر سال نو هرمز فرودین، برآسود از رنگ دل تنگ ز کین. بزرگان به شادی بیاراستند، می و رود و رامشگران خواستند. چنین گشت فرخنده آن روزگار، به ما مانده از آن خسروان یادگار. جشن نوروز جشن یادگار جمشیده که ادعای خدایی کرد، ولی حالا ما جنبه نیکش رو نگاه میکنیم و به شادی
میاییم که همینطور شما شدید.